چند نماینده گروه طالبان به مسکو سفر کردند و در نشست اشتراک کردند. آنها در این نشست از جامعه جهانی خواستند که حکومت آنها را به رسمیت شناسند. بسیاری از کشورها شرط اصلی به رسمیت شناختن حکومت طالبان را در تشکیل حکومت فراگیر می‌دانند. از جمله تاجیکستان نیز گفته است که تا طالبان حکومت فراگیر تشکیل نکنند آنها را به رسمیت نمی‌شناسند. همکارم مومین احمدی نشست مسکو را پیگیری کرد و حالا در استودیو با ما است. مومین، این نشست به کدام خاطر برگزار شد و تا کجا این خواست طالبان در مورد به رسمیت شناختن حکومتشان قانع شد؟ نشست مسکو با شرکت نمایندگان کشورهای گوناگون برگزار شد. از جمله طالبان با نگرانی از وضع آینده افغانستان در این نشست حضور داشتند. در این نشست هیچ تمایل درباره شناخته شدن حکومت طالبان دیده نشد. ظاهرا روسیه و کشورهای آسیای مرکزی از وضع افغانستان و تهدید گروه‌های تروریستی هراس دارند و مسکو تنها در این زمینه می‌خواهد با طالبان همکاری کند. اما روسیه و بسیاری از کشورهای دیگر تشکیل حکومت فراگیر، رعایت حقوق آدمان، اجازه تحصیل به دختران و اجازه کار به زنان، آزادی بیان و امنیت کامل در افغانستان را از شرط‌های اعتراف طالبان نامیدند، چیزی که به گفته آنها هنوز اتفاق نیفتاده است. البته طالبان از حکومت فراگیر شناخت خود را دارند و حالا ادعا دارند که حکومت آنها فراگیر است. مومین، تاجیکستان بارها از حکومت طالبان انتقاد کرده است و ما می‌بینیم که نمایندگان تاجیکستان نیز در این نشست شرکت داشتند. به هر حال به اطلاع مطبوعاتی روسی و عموما عامل اصلی به نظر شما نگرانی تاجیکستان از حکومت طالبان چی است؟ از پیش اعلان شده بود که مقامات تاجیک در نشست مسکو دعوت شدند. مطبوعات روسیه نوشت که نمایندگان تاجیکستان در نشست اشتراک کرده است، ولی سخنرانی مقامات تاجیک در این نشست تا حال پخش نشده است. تاجیکستان از اولین کشورهایی بود که آشکارا اعلان کرد که حکومت طالبان را در چنین شکل قبول ندارد. ظاهرا مقامات تاجیک به طالبان باور ندارند و بر این نظرند که این گروه روزی به افراطیان برای وارد شدن به خاک تاجیکستان کمک میکند. زمانی که طالبان نظارت مرز افغانستان با تاجیکستان را گرفتند، مسئول نگهبانی مرز را به شهروندان تاجیکستان که عضو گروه انصارالله هستند سپاریدند. این ماه ایون بود و هنوز طالبان حکومت خود را اعلان نکرده بودند. حالا نزدیک 200 شهروند تاجیکستان که با فرمان طالبان کار میکنند و در تاجیکستان همچون تروریست جستجو میشوند، در نواحی نزد مرزی با تاجیکستان از جمله شهر بزرگ بدخشان در روبروی ناحیه شمس‌الدین شاهین جابجا شدند. مقامات تاجیک میگویند طالبان در زبان یک چیز میگویند ولی در عمل کار دیگر میکنند. طالبان هیچگاه اقرار نشدند که شهروندان تاجیکستان در صف آنها قرار دارد. تشکر. همکارم مومین احمدی بود درباره نتیجه های نشست با حضور طالبان در مسکو.